سلام دوستای گلم، حالتون چطوره؟ خوشحالم که با من و کانالم همراهید و امیدوارم هر جا هستین شاد و سلامت باشین. امروز با خودم تصمیم گرفتم که برم یه جای خیلی خاص و لوکس. خیلی تو مسیر با خودم فکر کردم که کجا برم کجا نرم که سر از اینجا در آوردم. من هر دفعه میام اینجا به طور خیلی خفنی شگفت زده میشم و دنبال یه کشف جدیدم. گاهی هم انقدر زمان از دستم در میره و میبینم که 2 ساعت دارم اینجا رو میچرخم. انصافا هر سری هم میام اینجا خدایی خبرهای جدیدیه و یا یه ایونت جدیدیه و منو سورپرایز میکنه. امروز هم از همون روزا بود که حالا تو ادامه ویدیو با هم میبینیم که چه خبره. فکر کنم دیگه با توجه به فضای اینجا حد زده باشین کجا. درسته، من دارم تو یکی از بزرگترین مالای دنیا قدم میزنم که روز به روز داره معروفتر میشه، اتفاقات خوبتری براش میفته و بازدید کننده هاش بیشتر میشه. البته هنوزم برام سواله ها، این همه ثروت برای ساخت چنین جایی از کجا میاد؟ شما میدونین؟ لطفاً تو کامنت ها به هم بگین و شما اصلا بزرگترین و جذابترین مرکز خریدی که تا حالا رفتین اسمش چی بوده؟ با من تا آخر این ویدیو جذاب همراه باشین که مطمئنم شما هم از دیدنش لذت میبرین، چون قراره یه گشت خیلی خفن تو ایران مال بزرگ بزنیم. و اگه عضو کانالم نیستین خوشحالم میکنین چنلمو رو سابسکرایب کنین، با من همراه باشین، این ویدیو رو لایک کنید و از من حمایت کنین. ایران مال یا بازار بزرگ ایران تو منطقه 22 تهرانه و علاوه بر فروشگاه‌های مختلف امکانات رفاهی تفریحی زیادی مثل شهربازی، پردیس سینمایی، اماکن دیدنی، مجموعه ورزشی، آبنمای موزیکال و کلی جاهای قشنگ داره و خب همین باعث محبوبیتش شده.
مستقیمه. راستی شاید براتون جالب باشه که بدونید ایران مال یکی از 5 مال برتر جهانه و صاحب این مجموعه عظیم و بزرگ هم مهندس علی انصاریه.
که